چون ز گورستان گذر کردی ز گور اندیشه کن، از سفر از تو شو و از راه دور اندیشه کن. لقمه کرمان شوی از مار و مور اندیشه کن، از جهانی به وفاگی در مرور اندیشه کن. از نکیر و منکر و بازوی زور اندیشه کن. این جهانی به وفا از بحر تو جاوید نیست، هیچ مخلوق در جهانی به بقا خالد نیست. تو نپندار بحر تو روزی جزا شاهد نیست. چشم دل را کور کردی قوه بردید نیست. چیز قبر از ظلمت یا بحر نور اندیشه کن. چون سلیمان و سکندر عالم بگرفته ای، چون فلاطون و ارسطو و علم و فن اندوخته ای، یا که همچون رودکی در معانی سفته ای، همچون لقمان و سینا شمع بطی بفروخته ای. عاقبت جایت کنم در زیر گور اندیشه کن. اندر این دنیا ببین دو روز مهمان بوده ای، اندر این دنیا ببین دو روز مهمان بوده ای. رنج و زحمت ها کشیدی و پشیمان بوده ای، خاطری جمع ندیدی و پریشان بوده ای. امر حق را مانده و بیرون ز فرمان بوده ای. از جواب دادن و زندان گور اندیشه کن. از نحوسی معصیت کردی تو رویت را سیاه، از جهالت در جهان بینمودی صدها اشتباه. سوی فرمان خدا باره نکردی تو نگاه، هم نفس گشتی به ابلیس شدی دور از اله. از جواب دادن و زندان گور اندیشه کن. به کس و تنها شدن در زیر گور اندیشه کن. چون ندانستی که دنیا خانه دو روزه است، گرچه در حسن و جمال ماننده فیروزه است. نیک لیک نزد عاقلان قیمت ورا یک جوزه است. لذتی یک لحظه و رنجش هزاران روزه است. از عذاب و کلفت در زیر گور اندیشه کن. چون ز گورستان گذر کردی ز گور اندیشه کن.